درود بر بینندگان عزیز، درود بر ملت بزرگ ایران و درود به روان همه جانباختگان در راه ایران زمین، به ویژه پرسنل نیروهای مسلح. من اسدالله نصر اصفهانی هستم و برنامه جبهه هماهنگ مبارزان ایران و شورای نجات ایران رو امروز به اتفاق جناب دکتر تقی‌زاده و جناب دکتر بهرام آبار خدمتون تقدیم میکنم. در بخش نخست از جناب تقی‌زاده، دکتر تقی‌زاده، خواهش خواهم کرد راجع به سرنوشت برجام و این نقشی که آقای ترامپ ممکنه در آینده رو داشته باشه و همینطور اگر فرصتی باقی ماند موقعیت مجاهدین خلق در بین ملت ایران شرح بدن. عرض کنم که قبل از اینکه بنده وارد صحبت بشم، میخواستم دیروز که شنبه بود و گذشت که مصادف با سالگرد 21 آذر یعنی روز ملی نجات آذربایجان بوده، این روز رو به ملت بزرگ ایران و به خصوص به تمام هموطنان آذری آذربایجانی میهن پرست که تماما موجب سرافرازی و افتخار هستند شاد باش بگم. و هر روز که مصادف با 21 آذر میشه این جمله در تاریخ دو مرتبه آشکار میکنه خودشو و این عبارت هست که اگر دستم را قطع کنند سند تجزیه ایران را امضا نخواهم کرد. حتما بینندگان، اونهایی که قبلا در دوره رژیم گذشته بودن، آگاه هستن. امیدوار هستم که جوانانم در ظرف این مدت متوجه باشند که این بیان میهن پرستانه از طرف پادشاه فقید عنوان شده در موقعی که میخواستن آذربایجان رو از پیکر ایران جدا بکنن، که البته چون فرصت زیادی نیست این است که من خیلی به این مسئله نمیپردازم چون برنامه فشرده است. البته حقش این بود که من مدت قابل توجهی برای این کار اختصاص میدادم. در هر صورت همونطوری که عرض کردم، بینندگان عزیز با چهره سیاسی و علمی جناب آقای دکتر تقی‌زاده کاملا آشکار هستند. ایشون همونطوری که قبلا هم صحبت شد در سابقه تدریس در دانشگاه گلاسکو دارند و مشاور امنیت انرژی در سطح بین‌المللی هستند و از دید ما مهمتر این است که رایزن کنگره همبستگی ایرانیان هستند که ما همیشه مزاحم ایشون هستیم و از اطلاعات وسیع ایشون بهره میگیریم. جناب دکتر تقی‌زاده، خیلی خوش آمدیم به این برنامه. سلام به شما جناب دکتر نصر، به هموطنانمون در ایران و بقیه نقاط دنیا و سپاسگزار از اینکه من رو به برنامه خودتون دعوت کردید. بنده سپاسگزاری دوباره دارم در این برنامه امروز به این علت که جناب‌عالی با وجود اینکه الان بیش از یک درجه و نیم تب دارین خواستین به قول خودتون وفا کنین و تقاضای منده رو اجابت فرمودی که در این برنامه شرکت بکنین. بنابراین بینندگان عزیز، اگر صدای جناب تقی‌زاده مثل همیشه اونچنان شفاف و رسانی است، اونو به بنده، به بزرگواری خودشون به بنده ببخشند و این اصرار بنده بود که ایشون در این برنامه شرکت بکنن. جناب دکتر تقی‌زاده، من با توجه به اینکه مشکل بیان یک کمی جناب‌عالی دارین، اینی که سعی میکنم فرصشامو کوتاه بکنم که خیلی باعث زحمت جناب‌عالی نباشم. عرض کنم که سوال اول این است که این سوال رو همه دارن، آیا این برجام یک قرارداد قانونیه و کشورهایی که اونو امضا کردن مکلف به اجرایش هستن در اصطلاح شماره 7 قربان روزی میفرمایید؟ چون در این زمینه گفته شده همه برگهای این نوشتار امضا نشده و فقط چند نفر روی جلد این قرارداد و امضا کردن در اسرائیل شماره 7 ملاحظه می‌فرمایید. یکی از امضاها در اونجا این طور گفته شده، حالا این طنز یا صحت داره بنده نمیدونم، ولی این خبر در اینترنت پخش شده که یکی از امضاها که فقط روی جلد هست گفته شده مخلص شما عباس، منظور عباس
عراق چیه. حالا اون قسمت طنزش به کنار، ولی بنده میخواستم از نظر حقوقی ببینیم که آیا این برجام یک قرارداد هست یا نیست و امضا شده یا نشده. خیلی متشکرم. شما خیلی خوب اطلاع دارید جناب دکتر ناس که برجام یا اون چه که توافق اتمی بین ایران و گروه پنج به علاوه یک و عمدتا بین ایران و آمریکا صورت گرفته، قرارداد نیست، بین دو دولت به صورت قرارداد امضا نشده، در مجلس های هر کدوم از دو کشور به تصویب نرسیده. حتی اگر اجازه این کار به مجلسین سنا و نمایندگان آمریکا داده میشد، اونها قصد داشتن با مداخله در قبول این تفاهم اون رو رد بکنن و حتی این رو در دستور کار خودشون قرار دادن بعد از تصویب این موضوع در مجلس نمایندگان که مخالفت با این قرارداد بود. مجلس سنا هم داخل این بحث شد، ولی آقای اوباما با تجهیز حزب دموکرات مانع از به رأی گذاشتن این قرارداد در مجلسین آمریکا شد و اون رو به صورتی که وجود داشت، یعنی یک تفاهم، نگه داشت. البته قطعنامه‌ای رو شورای امنیت صادر کرده که بر مبنای اون قطعنامه کشورهای عضو یک تعهداتی رو میپذیرن، ولی در این حد هم هیچ کدام از دولت ها مکلف به پیروی از اون نیستن، اخلاقا اون رو اجرا میکنن. مثلا پنج کشور عضو شورای امنیت عضو ثابت چون در طرف مذاکره با جمهوری اسلامی هم بودن، این تعهد اخلاقی رو پذیرفتن. رئیس جمهور آمریکا میتونه اگر رئیس جمهور بعدی به روی کار بیاد مفاد این تفاهم رو که لم یکون اعلام بکنه و اون رو اجرا نکنه. از نظر حقوقی کمترین مانع این کار نخواهد داشت و یا حتی میتونه اون رو به رأی مجلس های نمایندگان و سنای آمریکا بگذاره و بعد نسبت به اون تصمیم بگیره. بنابراین نتیجه این است که این تفاهمی است، توافقی است بین دو کشور و مطلقا از نظر حقوق بین الملل به عنوان یک قرارداد شناخته نمیشه. بله بسیار متشکر. حالا بنده قبل از اینکه سوال اصلی رو خدمتتون عرض بکنم، دو مرتبه یک سوال فرعی دارم و اون این است که میخواستم جنابعالی با تبحر و تخصصی که در این زمینه دارید و بررسی هایی که فرمودید بفرمایید که این قانون اخیر در مورد تمدید تحریم های گذشته اصولا ارتباطی با برجام داره یا خیر، و اگر داره چگونه است؟ تا حدودی که گفته شده اون یه چیز کاملا مجزاست. میخواستم جنابعالی هم بنده رو هم بینندگان رو توجیه بفرمایید. خیلی متشکرم. در این مورد هم کاملا حق با شماست، یعنی تحریم هایی که حالا در کنگره آمریکا به تصویب رسیده و با اکثریتی به تصویب رسیده که اگر آقای اوباما میخواست هم به علت عبور از رأی 60 در سنای آمریکا قادر به وتو کردن اون نبود. ما شاهد بودیم در طول یک سال و اندی گذشته تحریم های متعددی رو از مجالس سنا و نمایندگان آمریکا گذراندن نمایندگان، ولی چون به نصاب 60% در مجلس سنا نرسید، آقای اوباما با استفاده از حق وتو مانع از اجرایی شدن و قانونی شدن این مصوبات شد. ولی در مورد تمدید 10 ساله چیزی که به عنوان قانون دوماتو یا اونچه که ابتدا ایلسا از اون یاد میکردن و بعد با حذف لیبی، یعنی قانون محدود کردن لیبی و ایران بعد از رفتن خارج شدن لیبی از این لیست تنها محدود به ایران شد، به هیچ وجه ارتباطی با توافق اتمی نداشت و نداره. البته آقای اوباما با همه الطافی که به جمهوری اسلامی داشت، شماری از این تحریم ها رو با صدور دستور رئیس جمهوری یا اگزیکیتیو اوردر لغو کرد یا اونها رو معلق نگه داشت، ولی این به معنای این نیست که این قانون تحریم های ایران که در سال 1996 به تصویب رسیده، زمانی که آقای بیل کلینتون رئیس جمهور بود، هیچ ارتباطی با مفاد توافق اتمی بین ایران و گروه پنج به علاوه یک داره. و اینکه جمهوری اسلامی مدعی است آمریکا خلاف تعهداتش در برجام عمل کرده، به نوعی زیادت طلبی و زیادت خواهی جمهوری اسلامی است، برای اینکه این تعهد کمترین ارتباطی
با توافق اتمی نداره این مسببه، و جمهوری اسلامی علاوه بر قانون داماتو تحریم های دیگری علیهش تصویب شده، حتی پیش از سال 1996 که بخشی از اونها شکل تسلیحاتی داره، بعضی از اونها در ارتباط با فعالیت های جمهوری اسلامی در زمینه تروریسم بین المللی است و بعضی ها در مورد نقض حقوق بشر. اینها کمترین ارتباطی با توافق اتمی ندارند و جمهوری اسلامی فقط برای بدنام کردن آمریکا یا طلبکار جلوه دادن خودش مدعی این ارتباط است. بله، بسیار متشکر. اسلاید شماره 10 بیانی است که آقای ترامپ قبل از اینکه انتخاب بشن در مبارزه انتخاباتیشون اشاره کردن و ایشون گفتن این قرارداد بدترین قراردادی است که تاکنون با هر کشوری بسته شده. بعد اضافه کردن معامله با ایران منجر به ساخت بمب اتمی خواهد شد، کافی است که 10 سال صبر کنی. البته بنده صدایشون هم دارم دیگه، نمیخوام مزاحم بشم، ولی از این مهمتر در استاد شماره 11 بینندگان ملزم میکنن، در نشست گذاشتم، در برنامه گذاشتم اشاره به این مطلب شد و این بیان بسیار مهمه آقای جان برنان رئیس CIA آمریکاست که گفته اگر رئیس جمهوری منتخب تهدید خود را در مورد پاره کردن توافق هسته‌ای با ایران به اجرا بگذارد، این اقدام نهایت بیخردی است. حالا با توجه به این دو اسلاید و با توجه به اینکه آقای ترامپ گویا در سخنرانی‌های روز سه‌شنبه‌شون، روز چهارشنبه‌شون مطلبی گفتن و مثل اینکه به طور ضمنی گفتن که به یه ترتیبی با برجام کنار خواهند، حالا با توجه به همه این عوامل جنابالی که کاملا تسلط به موقعیت دارین، من می‌خواستم به این سوال مطرح کنم. با توجه به پنهانکاری‌هایی که در تدوین برجام به خصوص از دید ملت ایران انجام گرفت و واقعا ملت ایران با انتخاب آقای روحانی فریب بزرگی رو خوردن، به نظر جناب عالی سرنوشت این نوشتار، حالا قرارداد نیست، ما میگیم یه نوشتاریه، این نوشتار چگونه خواهد بود و به طور کلی نقش ترامپ رو در آینده ایران چگونه پیش بینی میفرمایید؟ خیلی متشکر میشم. بدید آقای دکتر نصر، من از انتهای مطلبی که شما شروع کردید مطلب خودم رو آغاز بکنم و توضیحاتم رو خدمتتون عرض بکنم. اون چیزی که عنوان تفاهم اتمی یا به قول شما نوشتار از اون یاد میکنیم دارای نکات پنهانی متعددی است. بخشای مهمی از این توافق که حتی به صورت مستند در نیامده توافقهای فیما بین ایران و آمریکاست و این مطالب حتی در کمیسیون‌های تحقیق سنای آمریکا هم اجازه مطرح شدن پیدا نکرد. ولی بعد از تغییر دولت آقای ترامپ فرصت خواهد داشت بخش‌های اعلام نشده این توافق یا تفاهم رو بهش دست پیدا بکنه، آگاهی و اشراف پیدا بکنه که واقعاً دولت آقای اوباما با جمهوری اسلامی بر سر چه نکاتی به توافق رسیده. آیا مسئله پرداخت 1.7 میلیارد دلار کمکی که به صورت پول نقد در تهران تحویل جمهوری اسلامی شد، با هواپیما به تهران رفت، بخشی از این توافق بوده؟ آیا به عنوان آزاد کردن گروگان ها این رو به عنوان تاوان گروگان جمهوری اسلامی از آمریکا گرفته و ابهام های زیادتری؟ بخشی از این ابهام ها مربوط میشه به بازرسی از پارچین که آمریکا اصرار داشت اگر جمهوری اسلامی در گذشته هم خلافی کرده اون رو ندیده بگیریم، به این اعتبار که ظرفیت تبدیل شدن به نیروی نظامی رو از اون بگیریم. به هر حال این بخش‌های پنهان توافق رو باید منتظر بمونیم که دولت ترامپ سر کار بیاد، دسترسی به اسناد محرمانه داشته باشه و اونها رو مطالعه بکنه و بعد ببینیم آیا بخشی از این اسناد در اختیار قانونگذاران و رسانه‌های آمریکایی قرار می‌گیره یا خیر. اینا موکول به آینده است. چنان که قضاوت رفتار دولت آقای ترامپ در ارتباط با برنامه و توافق اتمی با ایران هم باید به انتظار تصمیمات عملی او بمونه. واقعا نمیدونیم، خیلی ها در این باور شریکن که آقای ترامپ یک هندوانه بسته است، حرفایی زده که با
سخنها یا رفتارهای متعارفی یک سیاستمدار نمیتونه همخوانی داشته باشه. به نوعی اون رو به پاپولیسم به قول انگلیسی ها یا پاپولیسم به قول فرانسوی ها یا مردمگرایی نسبت میدن، قولهایی که حتی امکان عملی شدنش ممکنه وجود نداشته باشه، ولی قرائنی رو میتونیم به خدمت بگیریم برای اینکه به این نتیجه برسیم واقعا ترامپ با این توافق چه خواهد کرد. قرینه ها بخشی سخنانی است که آقای ترامپ گفته، شما به بخشی از اونها اشاره کردید، من جمله این گفته که این قرارداد بدترین قرارداد تاریخه و در جای دیگه ایشون اعلام کرده که این قرارداد شرم‌آوره، ولی در توضیحاتی که ترامپ داده تاکید او بر این بوده که باید آمریکا بیشتر می‌خواست، باید جمهوری اسلامی رو زیادتر زیر فشار می‌گذاشت و اگر این فشارها رو وارد می‌کرد جمهوری اسلامی امتیازهای بیشتری می‌پرداخت و در وضعیت کنونی در طول 10 سال آینده که این تحریم‌ها برداشته میشن جمهوری اسلامی دوباره میتونه تبدیل به یک نیروی اتمی نظامی بشه و این خطری است که امنیت آمریکا و امنیت همپیمانانش در خاورمیانه ممکنه مورد تهدید قرار بده. سخن دیگه جناب دکتر نصر حرفایی است که همکاران نزدیک ترامپ یا کسانی که قرار است با او در کاخ سفید همکاری کنند از روز 21 ماه ژانویه سال آینده در ارتباط با اسلامگرایی افراطی، در ارتباط با جمهوری اسلامی، در ارتباط با توافق اتمی به زبان آوردن. هیچ یک از این اظهار نظرها که آقای فلین یکی از اونها هست و تقابل تند خودش رو با این قرار داد و با جمهوری اسلامی و با اسلامگرایی افراطی در کتابی که با آقای لدن مشترکاً نوشته اعلام کرده، کسی که به عنوان وزیر دفاع انتخاب شده و قرار است معرفی بشه همین نقطه نظرهای تند رو در ارتباط با جمهوری اسلامی و قرارداد اتمی داره. ولی نکته‌ای که رئیس کنونی سازمان CIA آمریکا و نه کسی که در دولت ترامپ شاغل این کار خواهد بود به زبان میاره، به نوعی روشن کننده مواضع دولت کنونی است که در دولت بعدی بدون تردید تغییر خواهد کرد. ولی این تغییر الزاماً معنی و مفهومش این نیست که ترامپ همون روز اولی که در کاخ سفید نشست این قرارداد رو پاره بکنه، احتیاجی اصلا به این کار نیست. کافی است که آقای ترامپ و دولت او نسبت به برجام بی‌اعتنایی کنند، کافی است اون احکام اجرایی اگزیکیتیو اوردرهایی که آقای اوباما برای کمک به جمهوری اسلامی امضا کرده اونها رو لغو بکنه. ارتباط اینها به برجام نداره. همونطور که در بخش قبلی توضیحات خدمت شما و بینندگان عرض شد، تحریم‌های گذشته کمترین ارتباطی با برجام نداره، ولی امتیازهای زائدی رو یا امتیازهای زیادی دولت اوباما به آقای علی خامنه‌ای و حکومت او داده که این رو رئیس جمهور بعدی میتونه پس بگیره بدون اینکه به حتی تعهد موسوم به برجام لطمه‌ای خورده باشه. و در بقیه موارد که جمهوری اسلامی خواستار کمکه، اینکه آقا وزیر خارجه رو بفرست به اروپا تا بره با بانک‌های اروپایی صحبت کنه، اونها رو وادار کنه که با ما وارد معامله بشن، یا شما اجازه بده با اینکه ایرباس 10% قطعاتش یا بیشتر متعلق به آمریکایی‌ها و با استفاده از تکنولوژی آمریکایی هست اون رو به ما بفروشن، اینکه به ما اجازه بده ما بر پایه دلار بتونیم تجارت خارجی خودمون رو رونق بدیم، و اینها هیچ ارتباطی با برجام نداره. اقدامات داوطلبانه، کمک‌های اضافی دولت وقت آمریکا، دولت آقای اوباما بوده که ترامپ میتونه اینها رو محدود بکنه و جمهوری اسلامی از اون محروم بکنه. و همین وضعیت بی ثباتی یقیناً بانک‌های خارجی، سرمایه‌گذاران اروپایی و سرمایه‌گذاران بقیه دنیا رو از ترس تحریمات، از ترس تنبیهات بعدی آمریکا، از وارد شدن به بازار ایران منع می‌کنه، و این کافیه که اقتصاد نیمه ویران جمهوری اسلامی رو در وضعیت بسیار دشوارتری قرار بده. البته جمهوری اسلامی تهدید به تلافی میکنه، ولی تا به حال یک بار حتی از زبان یکی از مسئولین جمهوری اسلامی شنیده نشده که این تلافی جویی ها چی خواهد بود. به دولت روحانی میگن آقا بگو که ما تو رو تنبیه میکنیم. خب تنبیه میکنی چیکار میخوای بکنی؟ زمانی بود که ایران نفتی برای صادرات داشت و میگفت ما جلوی صادرات نفت رو به بازار میگیریم، ولی امروز جمهوری اسلامی التماس میکنه که بیاین آقا نفت من رو بخرید. یک روز تهدید میکرد که ما تنگه هرمز رو میبندیم، ولی امروز اصرار میکنه که هدف ما هرگز این نبوده، نیست و نخواهد بود که تنگه هرمز رو ببندیم.
بنابراین وقتی این تلافی جویان ها رو نمیتونید انجام بدید، چه کار میخواید بکنید؟ کدام تلافی جویی رو میتونید علیه آمریکا داشته باشید؟ آیا میخواید از صادرات نفت خودتون آمریکا رو محروم کنید، یا میخواید از بازار رونق وارداتی که دارید صادرکنندگان آمریکایی رو محروم کنید، یا سیستم بانکی خودتون رو وادار میکنید که با آمریکایی ها وارد معامله نشه؟ بنابراین دست جمهوری اسلامی واقعا از تلافی جویی خالی است. و اگر آقای ترامپ به عنوان رئیس دولت بعدی آمریکا تنها نسبت به برجام بی‌اعتنایی بکنه و کمک‌های زیادی که آقای اوباما به جمهوری اسلامی می‌کرد رو کنار بگذاره، یقیناً جمهوری اسلامی برجام رو در خط انتهایی خواهد دید. بسیار متشکر، سپاسگزار. بنده یه توضیح اضافی عرض بکنم. موقعی که من خدمتون عرض کردم که پنهانکاری در تدوین برجام درست هم مطالب بود که جنابالی فرمودی در مورد قراردادهای پنهانی، ولی به موازات اون هم منظور از پنهانکاری در تدوین برجام اون عملیات و توافقهای پنهانی بوده که بدونی که ملت ایران آگاهی از اون داشته باشه در اتاقهای دربسته با توافقهای محرمانه انجام گرفته و از دید اکثریت ملت ایران، حالا بنده نمیدونم تا چه حد درسته یا نه، آقای روحانی رو میگوین رئیس جمهور منتخب آمریکا، نه رئیس جمهور منتخب مردم ایران. پنهانکاری در این زمین است. بنابراین با توجه به این پنهانکاری هایی که از ملت ایران شده در تدوین این قرارداد، من میخوام ببینم آقای در این زمینم، گویی که آقای ترامپ هم در موقع انتخابات و هم اخیراً اعلام کرده که ما قصد این که در حکومت ها دخالت بکنیم و براندازی انجام بدیم نداریم، و اخیراً هم گفتن که ما اون به اصطلاح اعتباری که برای این کار ضرورت داری بهتر است که بیاریم برای بهبود وضع ملت آمریکا صرف بکنیم. حالا میخواستم با توجه به این پنهانکاری که از دید ملت ایران انجام گرفته، آیا آقای ترامپ در برای ترمیم این نقشه‌ای خواهد داشت یا خیر؟ بنده قربون مجدداً خدمتتون عرض بکنم، همونطوری که جناب علی حتما با بنده هم رأی هستید، و اون است که این آقای ترامپ این اظهارات بکنه یا نکنه، این ملت ایران هست که بایستی تصمیم بگیره و اراده کنه و انجام بده، و اون برای سرنگونی رژیم جمهوری اسلامی که واقعا این مردم رو برای 37 سال اسیر و درمند خودش کرده. میخواستم با توجه به این توضیحات اضافه بنده، اگر نظری در این زمینه دارید بفرمایید. خواهش میکنم. نظر خاصی ندارم جناب دکتر، شما لب مطلب رو ادا کردید. البته سیاستمداران قبل از اینکه به قدرت عملی برسن حرفایی میزنن که زمان رسیدن به قدرت یا بعضی از اونها رو در نتیجه مشورت یا مصلحت روز خودشون کنار میذارن. باید ببینیم واقعا چقدر آقای ترامپ به گفته های پیش از انتخابات خودش باور داره و اونها رو قبول میکنه، متعهد به اون گفته ها هست، و واقعا ارتباطش با جمهوری اسلامی چطور خواهد بود. ولی همونطور که عرض کردم، اگر به گمانه ها توسط بکنیم، نباید انتظار داشته باشیم که مناسبات آمریکا و جمهوری اسلامی در دولت ترامپ به هیچ وجه شبیه به مناسباتی باشه که جمهوری اسلامی با دولت آقای اوباما در واشنگتن داشت. در این چهار سالی که چهار سال دوم خدمت آقای اوباما، من تصور ندارم تاریخ 37 سال و اندی مناسبات ایران و آمریکا در زمان جمهوری اسلامی تا این حد از آمریکا امتیاز گرفته باشه، و طبیعتاً این امتیازها چیزهایی نیست که دولت جمهوری خواه بعدی با اون روی موافق داشته باشه، و تحولات زیادی در خاورمیانه در حال شکل گیری است که جمهوری اسلامی به عنوان عامل بحران در اون دیده میشه، و حذف ایران از نقطه های بحران زده یقیناً یکی از هدفهای سیاست خارجی آقای ترامپ قرار خواهد گرفت، من جمله حضور نظامی جمهوری اسلامی در سوریه. دیگه این باور مشترک همه هست که جمهوری اسلامی و آقای اسد تنها عوامل اصلی پیدا نکردن راه حل در سوریه به شمار میرن، و اگر توافق کلی بین پوتین و ترامپ صورت بگیره برای رسیدن به راه حلی در مورد سوریه، جمهوری اسلامی اخراجش از سوریه و کنار گذاشتن بشار اسد از قدرت یکی از هزینه هایی است که باید تحمل بکنن. این موضوع در داخل کشور چه انعکاسی پیدا خواهد کرد،
این رو دیگه باید جمهوری اسلامی و عوامل اون باشن که پاسخگو هستن. در هر حال وضعیتی که پیش روی جمهوری اسلامی هست در ماه‌های آینده وضعیت بسیار دشواری خواهد بود. بسیار متشکر، سپاسگزار. البته احتیاج به توضیح نیست که فرمودید که جمهوری اسلامی امتیازاتی گرفته، در صورتی که عده عقیدهشون بر این است که این سیاست سازشکارانه آمریکا بوده که این امتیازات داده شده. در اصل بسیار ممنون، سپاسگزار از بیان مطلبی که فرمودید، بسیار استادانه. چون وقت ما تمام هست من خدمتون بدرود عرض میکنم. البته سوالی هم بود در زمینه مجاهدین خلق که اینو واگذار میکنیم به یه برنامه مستقل دیگه. خیلی ممنون، سپاسگزار. بنده خدمتون شب بخیر عرض میکنم. جنابالی هم اگر با بینندگان پیامی دارید بفرمایید. وقت به شما خوش و به امید دیداری دیگر، این بار در درون ایران. بینندگان عزیز، همونطوری که در مقدمه عرض کردم، در بخش دوم این برنامه از جناب آقای دکتر بهرام آبار، از دبیرکل حزب سکولار دموکرات ایران، دعوت کردم در این برنامه تشریف بیانم و راجع به دو مسئله، یکی مربوط به این سمینار تزدیه طلبانی که در استکهلم اخیرا انجام گرفت، و بعد اگر فرصتی بود راجع به مسئله‌ای که در چند جلسه گذشته صحبت کردیم و اون فراکسیون مناطق ترک نشین هست. همونطوری که بینندگان، جناب دکتر آبار از سالها پیش حزبی درست کردن به اسم حزب سکولار دموکرات ایران، و بعدم اخیراً که خودشون هم توضیح خواهند داد، در این برنامه استکهلم آقای حسن اعتبادی با ایشون یه موازی کردن و اونجا حزبی درست کردن به اسم حزب سکولار دموکرات ایرانیان، ایران رو تبدیل کردن به ایرانیان. که ضمن خیر مقدم به جنابالی که بنده سپاسگزارم که این دعوت رو پذیرفتید و تشویدی در این برنامه، سوال اصلی عبارت است از همین مسئله که الان عرض کردم، سمینار آینده سنجی سیاسی. اسمای قلم بود سلامه گذاشتن که مردم گیج کنن، ولی اصل قضیهش در اونجاست که میگن و نقش ملیت ها در ایران. هر سازمانی، هر شخصیتی که کلمه ملیت ها رو در مورد ایران به کار ببره، این مارک تزدیه طلبی رو پیشانیش هست، حالا به هر عبارت دیگری بخوان درستش کنن. اینجا این کسانی که اومدن در این سمینار شرکت کردن و یه عکس تاریخی گرفتن و این عکس تاریخی بهترین سند به اصطلاح خیانت اینها به ملت ایران هست، و واقعا شرم‌آوره که اینا افتخارم میکنن یه چنین سمیناری شرکت کردن. عرض کنم که قبل از اینکه من مزاحم جناب دکتر آبار بشم، از نظر توضیح خدمت بینندگان عرض بکنم که در این سمینار طبق برنامه‌ای که رسما اعلام شده، چون بسیار مهم این نکته، آقای حسن اعتمادی و آقای احمد رأفت به عنوان ملیت فارس شرکت کردن اونجا، یعنی قبول کردن که ایران ملیت‌های مختلف داره و یکیش هم ملیت فارسه. خب بقیه دیگه حرجی نیست. آقای جوادی، آقای رضا هیئت که مسئول این کار بوده، آقای علیرضا تولنجو، اینا به عنوان نمایندگان ترک، و آقای روح الله مرادی از ترکان قشقایی و عبدالرحمن دوئچی منصوب به ملیت ترکمن، آقای یوسف عزیز من این طرف که منصوب به ملیت عربه، که اینو بنده قبلا عکس و تفسیراتش رو با اون جاسوس انگلیسی عرض کنم که دانیل برت خدمت بینندگان نشون دادم، و همینطور دو نفر دیگه به عنوان ملت بلوچ و دو نفرم ملیت کرد. اینجا مهم این است که این آقایون، آقای رأفت و آقای حسن اعتمادی، به عنوان قوم فارس شرکت کردن اونجا. یعنی اصولا هر کسی تو هر برنامه‌ای که عنوانش ملیت داشت شرکت بکنه تکلیفش معلومه. جناب دکتر آبار، خیلی خوش آمدید تو این به این برنامه، و میخواستم با سپاسگزاری مجدد در این زمینه اگر نظری دارید بفرمایید. خواهش میکنم. با درود به شما جناب دکتر نصر اصفهانی و همکارانتان، به هموطنان عزیز و بینندگان گرامی این برنامه درود و سلام میگم. باید واقعا با تعجب و باید با تأثر توجه کرد که
پدیده‌ای به نام مرکز مطالعاتی تبریز در آپریل 2016 توسط یک هیئت 7 نفره در آنکارا تأسیس میشه و در 27 نوامبر، یعنی تقریبا 8 ماه بعدش، در بهترین هتل شهر استکهلم در سوئد سمیناری به نام آینده سنجی پلورالیسم سیاسی و نقش ملیت‌ها در ایران برگزار میکنه. طبق بیانیه خودشون، بررسی مسائل معضلات و مشکلات ملیت‌ها و قومیت‌های مختلف ساکن کشور چند هویتی توجه بفرمایید، ایران که با وجود تمرکزگرایی حقوق ملیت‌ها و حقوق قومیت‌های ساکنش رو نادیده می‌گیره، هدف این سمیناره. پرسش اینه که مرکز مطالعات تبریز در آنکارا، یعنی در مرکز کشوری که در مرکز کشوری تأسیس شده که خودش با اقوام گوناگونش معضلات و مشکلات بسیار داره. قوم کرد و ترکان کوهی میگه و مرتب هم سرکوب میکنه، مرتب میکوبه. قوم ارامنه رو قتل عام میکنه، علوی ها رو سرکوب میکنه. پس با ایران و قوم های ایرانی چی کار داره؟ اول برند و خونه خودشون رو مرتب کنن. زمدن خرج این سمینار رو کی میده؟ از کجا میاد این پول ها؟ اینا سوالاتیست که دقیقت من جوابی آرشون پیدا نکردم، ولی آینده مسلماً جوابگو خواهد بود. بپردازیم به سابقه مرکز مطالعاتی تبریز که حدود 8 ماه پیش، همونطور که خدمتون گفتم، تأسیس شد. مدیرش محمد رضا هیئت، استاد دانشگاه آنکارا، صاحب امتیاز و مدیر مسئول مجله وارلیق، برادرزادی دکتر جواد هیئت، جراح نامدار ایرانی که چند سال پیش فوت کرد، مثل که 2014 فوت کرد. خود او هم یه بار در ماه ژوئن 1997 کنگره‌ای به نام نخستین کنگره جهانی آذربایجانی ها در لس آنجلس برگزار کرد. اونایی که در پی تجزیه و جدایی آذربایجان ایران بودن، پرچم ایران رو هم ندادن به کنگره و متشنج شد. تعداد بسیار کمی در اون شرکت کردن، به خلاصه به هم ریخت. یه بار دیگه هم یک کنگره در خود آذربایجان شمالی برگزار شد در سال نوامبر سال 2010 در باکو. من در سایت مرکز مطالعاتی تبریز یه مقدار پرسجو کردم، مراجعه کردم، سرف کردم. اونجا اومده بود که انیستیتوی تحقیقات تبریز، تحقیقاتی تبریز زبان، فرهنگ و ساختار سیاسی، اجتماعی، اقتصادی، فرهنگی، روش زیستن ترکان در جهان و منطقه به خصوص ایران و آذربایجان و ملل دیگری را به عنوان اهداف تحقیقاتی خود برگزیده. به نظر من این اهداف و اندیشه های عثمانیزم، پان ترکیزم، برای یکی کردن همه سرزمین هایی که ساکنانشون به زبان ترکی یا شبیه ترکی صحبت میکنن. البته این ایده از یک خاورشناس یهودی مجارستانی حدود 1860 مطرح شد به نام آقای آرمینوس وامبری. وامبری رایزن سلطان عثمانی بود، ولی پنهانی برای وزارت خارجه انگلستان هم کار میکرد، یعنی در حد وزیر خارجه انگلستان ایشون رو مأمور کرده بود. و هدف هم در حقیقت این بود که یک کمربندی از آلتانی زبان ها، اونایی که در ترک زبان بودن و به یه مقدار شبیه ترک زبان میگن، در جنوب روسیه ترتیب بدن تا روس ها نتونن به مستعمرات انگلیس در هند رخنه کنن. در اول قرن بیستم این اندیشه به عنوان پان ترکیزم شکل گرفت و بعد از فروپاشی شوروی در آذربایجان شمالی کاملا متبلور شد و احزابی به نام حزب گورکای خاکستری آذربایجان و حزب توران معاصر آذربایجان در اونجا تشکیل شدن. ترکیه هم بعد از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی و پایان جنگ سرد با دیدگاهی سیاسی به طرف شرق به شدت فعال شد.
حکومتگران ترکیه در منطقه آسیای مرکزی و قفقاز نقش نوینی رو به کار بردن، یعنی وجود 5 جمهوری ترک تبار آذربایجان در قفقاز، ترکمنستان و قزاقستان و ازبکستان و قرقیزستان در آسیای مرکزی با اشتراک زبانی، فرهنگی، قومی و دینی به توسعه و تحکیم روابط ترکیه با این جمهوری‌ها خیلی کمک کرد و اینا تونستند اونجا کارهای بسیاری انجام بدن. ترکیه برای ترویج ترک‌گرایی، معرفی این کشور به عنوان الگوی موفق حکومت مردمی غیر دینی و مبنی بر نظام سرمایه‌داری، سیاست‌ها و برنامه‌های خاص خودشون، مثلا مثل فرض کنید که برنامه‌های فرهنگی، آموزشی و دعوت از سران کشورهاشون و پیشنهاد تغییر خط روسی به خط لاتین مثل ترکیه، کوشش برای تبدیل ترکیه استانبولی به زبان مشترک منطقه، برگزاری گردهمایی‌های سران کشورهای ترک زبان منطقه، خلاصه برنامه‌های شبان‌روزی تلویزیونی پخش می‌کنه و دولت‌های این جمهوری‌ها خلاصه کمک می‌کرد که کارشون پیش بره، مدارسشون رو. البته سعی در این بود که زبان ترکی رو اونجا جا بندازه، زبان ترکی استانبولی رو، فرهنگ ترکی رو در اونجا جا بندازه، که تا حدودی هم موفق بوده. یعنی ما می‌بینیم امروز کشور آذربایجان شمالی با ترکیه مراودات بسیار نزدیک دارن، همچنین دیگر جمهوریایی که جمهوریای سابق روسیه که فعلا در آسیای میانه هستن. به هر صورت به این ترتیب ترکیه آتاتورکیسم رو در اونجا در فعالانه پخش میکرد. به هر صورت ببینید این سیستم در اونجا جا افتاد، ولی سعی اونها برای اینکه بتونن در استانهای ترک زبان ایران یه همچی برنامه پیاده کنن، به علت اختلاف مذهبی که ما داریم، آذربایجان داره با ترکیه سنی و شیعه، و تجارب تلخ اشغال آذربایجان از سوی نیروهای عثمانی و خاطر جنگهای طولانی بین ایران و عثمانی، پانترکیزم بستر رشد قابل ملاحظه‌ای در آذربایجان ما پیدا نکرد و به طور کلی پدیده ناپایدار بود. از این رو در ایران پانترکیزم به روی چند موضوع برجسته متمرکز شده، یعنی اینها در حقیقت کارشون رو، ترتیب کارشون رو عوض کردن و سعی کردن خیلی چیزها رو وارونه نشان بدن، مثلا ضعیف نشون دادن و وابسته کردن زبان فارسی به قوم فارس و کم رنگ کردن نقش زبان فارسی به عنوان زبان رسمی و مشترک ایرانی ها، نشان دادن غیر ایرانی بودن اقوام آذری و بسیاری از این میخوام بگم تحلیل های نادرست در مورد زبان های ترکی و فارسی مبنی بر قانونمند بودن زبان ترکی و مغولی و ناتوانی زبان فارسی و مطرح کردن زبان ترکی به عنوان تنها فاکتور هویت آذری های ایران، در صورتی که هویت هر انسانی تنها زبانش نیست، چه فاکتور مختلف داره، ملیتش، نژادش و زبانش. خلاصه از اهداف و فعالیت های این گروه میشه خیلی راحت و روشن پی برد که مرکز مطالعات تبریز بر طبق تئوری عثمانیزم و پانترکیزم حزب آکاپه و حزب عدالت و توسعه، اسلامگرای ترکیه تحت فرماندهی شخص طیب اردوغان تأسیس شده و از طرف سازمان اطلاعاتی دستگاه حکومتی ترکیه و جمهوری آذربایجان برنامه‌ریزی و هدایت میشه. هدفم تجزیه ایرانه. اینها دارن کار میکنن برای اینکه ایران رو بتونن تجزیه کنن، حداقل آذربایجان رو. البته ما میدونیم که چشمشون هم به طرف خوزستان هست، ایلام هست و کردستان هست و این افراد رو هم اونجا دعوت کردن و اونها هم نشست و برخاست کردن. به هر صورت این هست. من به این تد به نظر من اینها میخوان این مناطق رو یکی بکنند و یک ترکیه بزرگ درست کنند و به باور من رابطه‌ای هم با رابطه نزدیکی هم با فراکسیون صد نفری تا
ترک تباران در مجلس شورای اسلامی دارن. احساس میشه که عوامل حکومت اسلامی هم با انواع مکر و حیله به شدت به بازیگری مشغولن و در ایجاد نفاق و پراکندگی مخالفین برای بقای رژیم فعالیت میکنن. به خوبی مشخصه که هدف این گروه ها پلورالیسم نیست، بلکه تجزیه ایرانه و در پی و در پیش داشتن اهدافی است که در حقیقت ایران رو نابود کنه. ما در حقیقت تا کنون با این افراد وطن فروش اعتنای چندانی نمی کردیم، اما در این میان اونا اونقدر وقیح و بیشرم و فریبکار شدن که باید فکری بالشون کرد. من پیشنهاد میکنم که یک کمیته مبارزه و افشاگری تجزیه‌خواهان تشکیل بشه و همه با هم پیوسته و همگام با این گروه ها به مقابله برخیزیم. بله بسیار متشکر. البته چون موضوع بسیار مهم هست میشود ساعت ها در این زمینه صحبت کرد. در قسمت پیشنهاد آخرتون هم امیدوار هستم که بتوانیم با بقیه میهن پرستان یه همچین کمیته تشکیل بشه. من چون وقت تمامه چند قسمت از این بیانیه رو که اینها منتشر کردن در تایید نظر جناب‌عالی که اینا هدفشون تجزیه طلبی هست اینا رو میخونم، میخوام نسبت به این بندهای این بیانیه که قسمت کوچکش بند عرض میکنم نظرتون بفرمایید. در اینجا در بیانیه آمده است که سیستم تمرکز یا جالب این است که اینها رو آقایون اعتمادی و آقای رأفت اینها رو تایید کردن. سیستم تمرکز گرایانه کنونی ایران کارکرد ویرانگری دارد و نیاز به گذار مسالمت‌آمیز به سیستم اداره غیر متمرکز که مقدمه تجدید طلبی است در اسرع وقت امری است مبرم و تأخیر ناپذیر. بعد در بند دیگر گفته میشه ملیت‌ها و اقوام غیر فارس افزون بر اداره مناطق محلی خیش باید در اداره کشور و نهادهای حکومتی مستقر در پایتخت نیز مشارکت داشته باشند. یعنی ضمن اینکه خودشون مستقل هستند در امور فدرال به قول خودشون در اونجا هم دخالت داشته باشند. و بعد در بند دیگر همه ملیت‌ها، اقوام و شهروندان کشور ایران باید در آینده به شکلی دموکراتیک بر امور خود حاکم و در سرنوشت خیش آزاد باشند. خب اینا چگونه بنویسند و بگویند که ما می‌خوایم مملکت ایران تجزیه کنیم؟ می‌خواستم نظر جناب‌عالی را خیلی خلاصه بفرمایید قربان. متشکرم. بله کاملا هوا شماست. من حتی در مورد آقای احمد رأفت خدمتتون اول عرض می‌کنم، ایشون در هر نشستی که فدرال خواهی یا تجزیه طلبی هست مرتبطه و اونجا تشریف دارند و از اونجا پرواز میکنن به جای دیگر، از اونجا پرواز میکنن به جای دیگر. ضمناً ایشون معتقده باید به فکر ایرانیان بود نه ایران. من از ایشون بخوام بپرسم که اگه کشوری به نام ایران از بین برود اون وقت شما به کی میخواید بگید ایرانی؟ ایرانی کیه؟ ایرانی کجاست؟ اینجا کاملا مشخص کرده که ایشون چی میخواد و چی میگه و چرا شرکت میکنه در اینجور. در مورد آقای حسن اعتمادی که به عنوان عضو هیئت مدیره حزب سکولار دموکرات ایرانیان منصوب به ملیت فارس معرفی شده، در حقیقت حزب اونها حزبی است که همونطور که قبلا هم شما فرمودید یک موازی سازی است با حزبی که ما حدود 2.5 سال پیش یعنی در جوان 2014 تأسیس کردیم و اسم رو فقط همونطور که شما فرمودید عوض حزب سکولار دموکرات ایران گذاشتن ایرانیان. من هم با آقای اعتمادی بار یکی دو بار صحبت کردم، گفتم آقا این کار درستی نیست، مسلماً بسیاری اینها رو اشتباه خواهند گرفت و مشکلاتی برای شما و برای ما ایجاد خواهند کرد. ولی ایشون زیر بار این حرفای من نرفت و گفت خب حالا هست دیگه میکردیم و میرم میکنیم و ادامه میدیم. اتفاقا چندی پیش یکی از دوستان این رو ایشون رو به عنوان عضو اصلی حزب سکولار دموکرات ایران معرفی کرد که من روی موضوع جوابی بهشون دادم و گفتم آقا جان شما حداقل توجه بکنید ببینید که کیه و کجاست و چی میگه. اون حزبی که شما میگید حزب موازی سادی شده است و نه اینکه حزب ما. ولی از طرف دیگر من باید در مورد ایشون
این رو هم خدمتتون عرض بکنم که ایشون چندین بار ابراز کرده که من طرفدار تجزیه ایران نیستم. اتفاقا من دیروزم با ایشون صحبت کردم، گفتم آقا این چی بود، این چه کاری بود، چی کردید، چرا اونجا رفتید؟ گفت من رفتم اونجا حرفای خودمو بزنم، رفتم اونجا در مقابل اونها، در مقابل اون تجزیه طلبا بایستم. شما وقتی که کسی رو میخواید ارشاد کنید و ببینید که آیا این فرد ارشاد پذیر هست، آیا این فرد واقعا از ته دلش داره کار میکنه، یا اینکه ایشون از جای دیگر کنترل میشه، برنامهش از جای دیگر میاد، این گروه ها برنامهش رو از جای دیگر میاد، پولهایی که میگیرن از جای دیگر میاد. البته آقای هیئت ابراز کردن در یک مصاحبه که ما در حقیقت طبق قوانین ترکیه از اون امکاناتی که اونجا هست استفاده میکنیم، ولی دقیقا نگفت امکانات منظورش چیه. خب امکانات مسلمه، ترکیه که بی جهت که به اینا پول نمیده، ترکیه که اینها رو بی جهت حمایت نمیکنه که برن هتل 4 یا 5 ستاره رو در استکهلم بگیرن و در اونجا سمینار بگذارن و در بهترین رستوران ها هم غذا بدن به افراد و خرج احتمالاً من فکر میکنم خرج پرواز و هتلشون هم بپردازن. اینها باید یک برنامه پشتش باشه، باید یک کارهایی پشتش باشه. ولی خب در هر صورت ببینید، ما به نظر من ما ضعیف حرکت میکنیم. من تو گفت مردم گفتم تا به حال به اینا اعتنا نمی کردیم، اعتنا چندانی نمی کردیم. الان واقعا داغ شده مسئله، الان باید جلوی اینا ایستاد، باید افشاگری کرد، باید نشون داد که این افراد اونچه که میگن از دلشون نمیاد، بلکه از جای دیگه بهشون تلقین میشه. جناب دکتر، این آقای اعتمادی رفته اونجا، یکی از دوستان من به من تذکر میداد که ایشون اونجا بیاناتی عنوان کرده، از جمله این که بدانید که ما یک ملت هستیم، ایران یک پارچه است. اینا درست، ولی در اونجا چه لزومی داره که ایشون بره و بعد اونجا این مطلب رو عنوان بکنه؟ اصولا یه جایی که میگن ما در مورد ملیت ها میخوایم بحث بکنیم، این دیگه از سر من شمسه که این برنامه تجدید طلبی اصلا رفتن نداره اونجا دیگه. در اصلت قربان بسیار سپاسگزار از بیانات مهرآمیز جناب عالی، امیدوار هستم که بتوانیم باز هم مصدی جناب عالی بشیم در برنامه بعدی که ما داریم ادامه میدیم این مسئله تجزیه طلبی، به خصوص این مسئله ترک زبانانو، باز هم از جناب عالی تقاضا کنیم تشریف بیارید و به ما یاری بدین. خیلی ممنون، متشکر، بسیار سپاسگزار از بیانات بسیار بسیار مستدل تاریخی و عرض کنم که کنشگرانه و پژوهشگرانه جناب عالی. اگر برای ملت ایران پیامی دارید بفرمایید. قربان، من خدمت ملت ایران فقط تمنا دارم که توجه کنند کشورشون در حال نابودی است. این کشور رو باید ما نگه داریم، ملت ایران باید نگه داره. البته ما خارج نشین ها راحت تر صحبت میکنیم، اما شما که در ایران هستید وظیفه بزرگی دارید، شما که در فشار هستید، شما که با یک میخوام بگم اژدهای چندین سر باید پیکار کنید، باید این کار رو هرچی زودتر شروع کنید. هر روزی که میگذره تخریب و نابودی ایران بیشتر میشه. کجا دیگه میخواییم بریم؟ با کجا باید برسیم؟ چه باید بشه که ما بلند شیم به جلوی این حکومت بیستیم؟ جلوی این اصلاح طلبا بیستیم؟ جلوی این حکومت هایی که میخواییم ایران رو تجزیه کنن بیستیم؟ من سپاسگزارم از شما جناب نصر اصفهانی، از همکاران شما، و بسیار بسیار خوشبختم که تونستم در خدمتتون باشم و چند کلامی خدمتتون عرض کنم. بدرود، به امید دیدار جناب عالی در برنامه دیگه. بینندگان عزیز، همونطوری که معمول هست استدام می شود که اگر نظر پیشنهاد دارین راجع به این برنامه، هم بیانات جناب دکتر تقی‌زاده و جناب دکتر آبار، به این تلفن به خود 650-619-7623 دوت بفهمید زنگ بزنید. من یه توضیح بعد بدم خدمت دوستان، چون یکی از بینندگان تلفن کرده بود و اعتراض کرده بود که چرا شما گفتار مقدماتی ندارین و مردم وقتی تلفن میکنن نمیدونن شما کی هستین کجایین. بنده خدمت توضیح عرض میکنم، این تلفن شخصی بنده است و وقتی که اینجا ما اعلام میکنیم اگر نظری دارید راجع به برنامه جبهه، معلوم است که شما راجع به جبهه هماهنگی مبارزان ایران و شورای نجات ایران میخواید نظر بدید.
بینندگان می توانند به این آدرس ایمیل شورای نجات ایران gmail.com نظر مثبت یا منفیشون رو، راهنمایی و پیشنهادشون رو به ما ابلاغ بفرمایند. در اولین فرصت خدمتشون پاسخ داده خواهد شد. بنده خدمت بینندگان بدرود عرض می کنم. پاینده ایران، جاوید ملت بزرگ ایران. در حال آزادی را با چنگ و دندان گشایی،